Hello and welcome to this third video in the series. سلام، به سومین ویدیو از این مجموعه خوش اومدید. And today we're looking at the letter to the second church out of the seven. امروز میخوایم به نامه‌ای که به دومین کلیسا بین این 7 کلیساها نوشته شده بود با هم در موردش صحبت کنیم و فکر کنیم. So you'll need to be in Revelation chapter 2. پس باید کتابتون رو باز کنید به مکاشفه باب 2 صفحه 1620. And this letter is verses 8 to 11. و این نامه دوم از آیات 8 هست تا آیات 11 این باب. And this letter is to a church in a place called Smyrna. و این نامه به کلیسایی نوشته شد که در مکانی به نام اسمیرنا وجود داشت. And the letter is written to a faithful church who were going through persecution. و این نامه خطاب به این کلیسا نوشته شد، کلیسایی که ایماندار بودند ولی با رنج و شکنجه هایی روبرو شده بودند. And it's written to give them encouragement to keep going. و این نامه به خاطر این بهشون نوشته شد که تشویق و دلگرمشون کنه و کمکشون کنه که ادامه بدن توی این راهشون. So first of all, let's read verse 8. اول از همه آیه 8 از باب 2 رو میخونم. به فرشته کلیسای اسمیرنا بنویس: آن اول و آن آخر که مرده و زنده شد چنین میگوید. Now remember in the first video we said that Jesus will introduce himself in a different way at the start of each of the letters. یادتون میاد که توی ویدئوی اول گفتیم عیسی مسیح خودش رو در ابتدای هر نامه به روش‌های متفاوتی معرفی میکنه. And the way he introduced himself is relevant for the church he's writing to. و اون روشی که استفاده میکنه برای معرفی خودش ارتباط مستقیمی داره با اون کلیسایی که داره اون نامه رو براش مینویسه. And here he refers to himself as the first and the last. و اینجا میاد خودش رو به عنوان اول و آخر خطاب میکنه. In other words, talking about his supremacy, how powerful he is. و اینجا داره در مورد قدرتش صحبت میکنه که چقدر قدرتمنده. And also says that he is the one who died but came back to life again. و همینطور میگه که اون کسی بوده که مرده بود و الان زنده شده. Showing that because of his faith, death could not really hurt him. و نشون میده این موضوع که به خاطر ایمانش مرگ هم نتونست بهش ضرری وارد کنه. And because he is powerful and has experienced death but came back to life. و چون قدرتمند هستش و تجربه مرگ رو داشته و الان به زندگی برگشته. And he can write to this church to give them comfort. بنابراین میتونه این نامه رو به این کلیسا بنویسه که اونها رو هم دلگرم کنه. So verse 9. آیه 9. از سختی ها و فقر تو آگاهم با این همه ثروتمندی. از تهمت های ناروای آنان که خود را یهود میخوانند و نیستند بلکه کنیسه شیطانند با خبرم. So in this verse he explains what they've been going through. توی این آیه براشون توضیح میده که با چه چیزهایی دارن مواجه میشن. And he says, I know you've suffered. و میگه میدونم دارین رنج میکشید. And this suffering had made them poor. و این زجرهاشون باعث شده بود که اینها ناتوان بشن. Maybe because people hated the fact they were disciples. شاید به خاطر اینکه مردم از اینکه اینها شاگرد مسیحن متنفر بودن. Maybe they couldn't get jobs, maybe their property had been taken away. شاید کارشون ازشون گرفته شده بود و اموالشون ازشون گرفته شده بود و فقیر شده بودن. They had suffered and been treated badly. پس رنج کشیده بودن و باشون بدرفتاری‌های زیادی داشتن. To the extent that because of their faith they had become poor. به تا حدی زجر کشیده بودن که به خاطر ایمانشون به آدم‌های فقیری تبدیل شده بودن. But Jesus says to them, actually you're rich. ولی عیسی بهشون میگه که در واقع شما ثروتمندید. Because the true riches are not money, cars, houses. چون ثروت حقیقی پول و ماشین و خونه نیست. The true riches is having Christ and being found faithful in him. ثروت حقیقی داشتن مسیح و ایمان داشتن به اونه. And he says to them, look, people might think you're poor, but you've got something much more valuable. عیسی بهشون میگه که ممکنه مردم ببینن و فکر کنن شما فقیر و ناتوانید، ولی شماها ارزشتون بیشتر از اون چیزیه که فکر میکنید. You've got me. من رو دارید. I think this is a comfort to anyone who's given up something
for Jesus. به نظر من این موضوع برای تمام کسانی که چیزهایی رو در راه مسیح و برای مسیح از دست دادن میتونه دلگرم کننده باشه. If they've left jobs or family or money in a different country, مثلا اگر شغلش، خانواده‌اش و یا خونش رو از دست داده و کشورش رو ترک کرده because they became a disciple, فقط به خاطر اینکه به یک شاگرد مسیح تبدیل شده اینها رو از دست داده. then if they've become a true disciple, Jesus says, you are richer than anyone. در این صورت عیسی به ما میگه که اگر واقعا یک شاگرد باشی و ایمان داشته باشی از هر کسی دیگه ای ثروتمندتری. And he promises even greater riches in the kingdom. و بعد بهشون وعده این رو یک ثروت بزرگتری در پادشاهی رو بهشون میده. In verse 9 we also see where this persecution is coming from. توی آیه 9 حتی میبینیم که این شکنجه ها و رنج ها از کجا میاد. It says it's coming from Jews who aren't really Jews. میگه که این چیزها از سمت یهودیانی میان که در واقع واقعا یهودی نیستن. And they're a collection of people from Satan. و یک مجموعه از شیاطین هستن. Now of course Satan does not mean some sort of evil being, it means an adversary. خب مطمئنا شیطان که اینجا این کلمه آورده شده به معنای یک موجود شریر نیست، به معنای همون دشمن یا مخالفه. These false Jews, they were associated with adversaries of the disciples. این یهودی های دروغین به گونه‌ای مثل دشمنان و مخالفان ایمانداران به حساب می اومدن. Maybe they were reporting to the Romans and trying to incite the Romans against the disciples. شاید مثلا یکی از کارهایی که می‌کردن می‌رفتن به امپراتوری روم درباره اینها خبر می‌دادن و کاری می‌کردن که امپراتوری روم بر ضد اینها باشه. Now they are called false Jews because they didn't have true faith. یهودی دروغین خطاب شدن به خاطر اینکه ایمان حقیقی نداشتن. A real faith in God and Jesus. ایمان واقعی به خدا و عیسی رو نداشتن. So they are not real faithful people, these Jews here. پس این یهودیانی که اینجا داره در موردش صحبت میکنه یهودی‌های واقعی و ایمانداران واقعی نبودن. And they are against the disciples. و همشون مخالف بودن با شاگردها. And they are turning other people against the disciples to get them persecuted. و کار میکردن که بقیه آدم‌ها بر ضد شاگردها شورش کنن و اونها رو شکنجه بدن. So this is what these disciples were suffering in Smyrna. پس این شاگردها توی اسمیرنا به خاطر همین موضوعات بود که داشتن زجر و شکنجه میشدن. And sadly, it was going to get worse. و متاسفانه شرایط داشت براشون بدتر و بدتر میشد. So let's read verse 10. آیه 10 رو میخونیم. از رنجی که خواهی کشید مترس. با خبر باش که ابلیس برخی از شما را به زندان خواهد افکند تا آزموده شوید و 10 روز آزار خواهید دید. لیکن تا به مرگ وفادار بمان که من تاج حیات را به تو خواهم بخشید. So he says, you're about to suffer. پس داره بهشون میگه که باز هم قرار شکنجه بشین. But don't be afraid. ولی نترسین. He says, some of you will be put in prison. بهشون میگه که حتی بعضیاتون قراره به زندان افکنده بشین. He says, some of you may even die. و حتی ممکنه بعضیاتون بمیرین. He says, the devil will put you in prison. و بعد میگه که قرار ابلیس شما رو به زندون میندازه. And again, the devil is not an evil supernatural being. و باز هم تکرار میکنیم که کلمه ابلیس اینجا به یک موجود خارق العاده قدرتمند اشاره نمیکنه. It's used as a symbol for the sinful power of the Roman government that could persecute the Christians. فقط به صورت نمادین داره به امپراتوری اشاره میکنه که با قدرت خودش برخلاف اینها استفاده میکرده و اونها رو شکنجه میداده. So the Romans would imprison the Christians. پس رومی ها مسیحی ها رو به زندون مینداختن. They would suffer persecution for a period. و قرار بود این شاگردها برای یک مدتی شکنجه بشن و زجر ببینن. And some of them might even die. و بعضیاشون هم قرار بود ممکن بود که توی این شرایط بمیرن. But Jesus says, don't be afraid. ولی باز هم عیسی بهشون میگه نترسین. Stay faithful even if you're persecuted. حتی اگر دارین رنج میشین باز هم ایمانتون رو حفظ کنین.
Stay faithful even if it means you will be killed. حتی اگر به این معنا باشه که در اثر این رنج ها و شکنجه ها بمیرین، باز هم ایمانتون رو حفظ کنین. And he says, I will give you life as your victory crown. و بعد بهشون میگه که من به شما زندگی میدم، مثل یک تاج پیروزی و تاج حیات اون رو بهتون میبخشمش. And that's why he introduced himself as the powerful one and the one who had died and come back to life. واسه همین بود که ابتدای نامه خودش رو به عنوان یک انسان قدرتمند و کسی که مرده بود و الان زنده شده معرفی میکنه. Because he can say to them, I have the power to bring you back from the dead. چون میتونه بهشون بگه که من قدرت این رو دارم که شما رو از مرگ زنده کنم. I'm not asking you to do anything that I didn't do. نمیخوام ازتون کاری رو انجام بدین که خودم انجام ندادم. I went to the grave and I came back. من به قبر رفتم و برگشتم از قبر بیرون. And you can too. و شما هم میتونید. And so finally verse 11. در نهایت آیه 11 رو میخونیم. آنکه گوش دارد بشنود که روح به کلیساها چه میگوید. هر که غالب آید از مرگ دوم گذر نخواهد دید. So first of all he says, if you've got ears, then hear. اول از همه بهشون میگه اگر گوش داشته باشین میشنوید. And he's saying the people who really listen, they will hear and understand. و کسانی که واقعا گوش بدن میشنون و درکش میکنن حرفم رو. The one who endures and is faithful. کسی که کم نمیاره، ادامه میده و ایمانش رو حفظ میکنه. It says they will have a victory. اینها قراره به پیروزی برسن. And they can't be hurt by the second death. و این دسته از افراد نمیتونن به وسیله مرگ دوم صدمه‌ای ببینن. Because lots of people can be hurt by a first death. چون خیلی از آدم‌ها در اون مرگ اول صدمه میبینن. We are mortal humans, we die. هممون آدم‌های فانی هستیم و میمیریم. Sometimes disciples die before Jesus comes back. بعضی وقتا قبل از اینکه عیسی مسیح برگرده یه سری از شاگردها میمیرن. Sometimes disciples are killed or executed. و یه سری هاشون کشته میشن یا شکنجه میشن. But they can't be hurt by the second death. ولی نمیتونن هیچ کدومشون به وسیله اون مرگ دوم صدمه‌ای ببینن. If they are faithful. تنها در صورتی که ایمان داشته باشن. The second death means that the dying forever, never coming back to life. مرگ دوم یعنی مرگ تا ابد، یعنی دیگه هیچ وقت از اون مرگ به زندگی برنگردی. And Jesus says to these believers that even if they are hurt by the first death, و عیسی مسیح اینجا داره به ایماندارا میگه که با وجود این که در اون مرگ اول صدمه ببینین and they are executed, و با وجود این که شکنجه میشین، if they are faithful, they will not be hurt by the second death. اگر فقط ایمان داشته باشین در اون مرگ دوم هیچ صدمه‌ای اون مرگ دوم به شما نخواهد رسید. They will come back to life like Jesus did. و مثل عیسی مسیح اونها هم قراره به زندگی ابدی برگردن. So that's the letter to Smyrna. این اون نامه‌ای بود که عیسی به کلیسای اسمیرنا نوشت. And Smyrna is one of 2 out of the 7 letters that have nothing bad said about the church. و این کلیسای اسمیرنا یکی از 2 کلیسای هست از میان این 7 کلیسا که هیچ چیز بدی در موردش گفته نشده. In the other letters, Jesus will always usually say, you have this problem which you have to solve. توی نامه‌های بقیه نامه‌ها می‌بینیم که عیسی مسیح خطاب به کلیساها میگه شما مشکلاتی دارین و باید مشکلاتتون رو حل کنید. But he doesn't say that to these believers. ولی به این ایماندارها تو این کلیسا چنین چیزی نگفته. This was a good and faithful church این کلیسای خوب و ایماندار بوده that had endured persecution. که در اون شکنجه ها و آزارها دوام آوردن، ادامه دادن. And he writes to them to say, there is more persecution coming. و بعد عیسی این نامه رو بهشون می‌نویسه که بهشون خبر بده رنج‌های بیشتری در راهه. But stay faithful and you will receive that crown of life. و بهشون میگه که ایماندار باشین تا اون تاج حیات رو به دست بیارید. So what lessons can we take from this? چه درسی ما میتونیم بگیریم از این نامه؟ I think firstly, we can take comfort if we've given up things or become poor because of Jesus. اول از همه وقتی
به خاطر مسیح و به خاطر ایمانمون در اون به یک انسان فقیری تبدیل شدیم و همه چیزمون رو از دست دادیم، میتونیم ازش دلگرمی و تسلی بگیریم. Because if we've done that, Jesus says we have the true riches. چون عیسی به ما گفته که اگر اینطور دارید پیش میرین و اگر شما هم در نام من فقیر شدین، شما در حقیقت ثروتمندان حقیقی هستید. This life is only for a short time. این زندگی فقط برای یک مدت کوتاهه. Whereas the kingdom and eternal life is forever. در صورتی که پادشاهی و زندگی در پادشاهی برای تا ابد هستش. Any sacrifice made in this life is rewarded 10 times over in the kingdom. هر فداکاری که توی این زندگی انجام بدیم 10 برابرش رو در پادشاهی خدا پاداشش رو دریافت میکنیم. Jesus loves and respects those who give up things for him. عیسی مسیح تمام کسانی رو که چیزهایی رو در زندگیشون از دست دادن برای در نام او دوست داره و بهشون احترام میگذاره. Another lesson is that sometimes we might have to suffer for Jesus. درس دیگه‌ای که میتونیم از این نامه بگیریم اینه که بعضی وقتا ما هم میتونیم در مسیح رنج ببینیم. Discipleship is not always easy. شاگردی همیشه آسون نیست. But Jesus expects us to endure all things for him. ولی عیسی مسیح از ما میخواد که به خاطر عیسی مسیح و به خاطر نام اون تحمل کنیم و رنج‌ها رو پشت سر بگذاریم. Not many of us will be forced to give our lives for Jesus. هممون به خاطر عیسی مسیح مجبور نشدیم زندگی هامون رو فدا کنیم. It is unlikely we will be killed. و به نظر نمیرسه که ماها هم مثل اونها کشته بشیم توی مسیح. But Jesus says that if that was going to happen because of our faith, then we should be prepared for it. ولی عیسی به ما گفته اگر به خاطر ایمانمون به مسیح حتی با این چیزها هم روبرو بشیم، باید خودمون رو برای اون زمان آماده کنیم. Because he did the same for us. چون اون هم همین کار رو برای ماها کرد. He died for us. برای ماها مرد. And he asked disciples who follow him to give everything for him. و از شاگردانی که عیسی رو دنبال میکنن ازشون میخواد که اونها هم همه چیزشون رو فدای عیسی کنن. No matter what it costs them. اصلا فرقی نمیکنه چقدر بخوان بپردازن، چه بهایی بپردازن. Because we should be willing to give up everything for Jesus. چون ماها باید با میل و رغبت شخصی همه چیزمون رو فدای عیسی کنیم. Because of the love he showed us. و تنها این به خاطر محبتیه که عیسی به ما نشون داده. And because of the rewards he promises us. و به خاطر اون پاداشی که به ما وعده داده قرار دریافتش کنیم. And finally, let's just finish this talk by thinking about those who have died for Jesus. حالا در نهایت این ویدئو بیایم در مورد کسانی صحبت کنیم که به خاطر مسیح مردن. Many people through the last 2000 years have died because of Jesus. آدم‌های زیادی توی 2000 سال اخیر به خاطر عیسی نام اون مردن. In some countries today, people are still killed for following Jesus. حتی توی بعضی از کشورها امروزه هم می‌بینیم که مردم به خاطر دنبال کردن عیسی می‌میرن. Some people have been given the choice to reject Jesus and be able to live. بعضی از آدم‌ها این انتخاب رو دارن که عیسی مسیح رو ترک کنن و به زندگی خودشون برگردن. Or to accept Jesus and have to die. یا اینکه عیسی مسیح رو قبول کنن و به خاطر اون هم بمیرن. And they've chosen to suffer death. و بعضی هاشون انتخاب میکنن که رنج ببینن و بمیرن و کشته بشن. Even painful death sometimes because they loved Jesus that much. حتی به خاطر اینکه بعضی وقتها این مرگ میتونه خیلی دردناک باشه، به خاطر اینکه عیسی رو خیلی دوست دارن. And we should never forget those who have given their lives for their Lord. هیچ وقت نباید کسانی رو که زندگیشون رو فدای سرورمون عیسی مسیح کردن رو فراموش کنیم. The example they've set us. اونها برای ما یک مثالی از خودشون به جای گذاشتن. So maybe when we have smaller struggles in our life. پس ممکنه ماها درگیری ها و مشکلات کوچکتری توی زندگیمون داشته باشیم. And we have a choice between the right or wrong thing. و ما این انتخاب رو داریم بین درست و کار بد. A choice between what is easy and what is hard. میتونیم انتخاب کنیم که بین یه چیزی که آسون‌تره یا چیزی که سخت‌تره. Let's be like those disciples who have gone before us.
بیاین ما هم مثل اون شاگردانی باشیم که قبل از ما اون راه سخت رو انتخاب کردن. And of course, like Jesus himself, و همینطور مثل خود عیسی باشیم. who always chose the right way, no matter how hard it was. کسی که همیشه انتخاب کرد که راه درست رو انتخاب کنه و هیچ فرقی نداشت براش که چقدر میتونه این سخت باشه براش. Let us give everything for Jesus. بیاین همه چیمون رو فدای عیسی کنیم. That's the message from the letter to Smyrna. این اون پیامیه که از نامه اسمیرنا میتونیم بگیریم. Thank you very much. ممنونیم که گوش دادید.